اندیشید پس بهشت این است؟ آنگاه به خود خندید. اصلا شایسته نبود درست در همون لحظه‌ای که اوج گرفته بود تا وارد بهشت شود آن را تجزیه و تحلیل کند. در همان حال که بر فراز ابرها و در هماهنگی کامل با دو مرغ نورانی از زمین فاصله می گرفت، دریافت که بدنش مانند آنان نورانی می شود. حقیقت داشت. بله، این همان جاناتان جوان، مرغ دریایی بود که همواره فراسوی چشمان طلایی‌اش زیسته بود. اما حالا کالبد ظاهریش تغییر کرده بود. همان احساس کالبد مرغ دریایی را داشت، اما بسیار بهتر از کالبد پیشین پرواز می‌کرد. فکر کرد چطور است که حالا با نصف تلاش پیشین می‌توانم 2 برابر سریعتر از بهترین پروازهای قبلی بپرم. پرهایش اکنون با نور سفید درخشانی تابیدن گرفته بود و بالهایش چون سطوح جلایافته نقره نرم و زیبا می‌نمود. شادمانه شروع به شناسایی بالهای تازه‌اش کرد تا به آنها نیرو ببخشد. وقتی سرعتش به 400 کیلومتر در ساعت رسید، احساس کرد به حد نهایی سرعتش نزدیک می شود و وقتی به 440 کیلومتر رسید، تصور کرد دیگر به نهایت تواناییش در پرواز رسیده است. اندکی احساس نومیدی کرد. توانایی کالبد تازه‌اش هم محدودیتی داشت، گرچه از بالاترین حد پرواز پیشینش بسیار سریعتر پرواز می کرد. اما به هر حال باز هم محدودیتی وجود داشت که برای شکستن این محدودیت نیاز به تلاش زیادی بود. فکر کرد در بهشت نباید محدودیتی وجود داشته باشد. ابرها از هم شکافت و همراهانش ندا دادند خوش آمدی جاناتان و در هوا ناپدید شدند. بر فراز دریایی مشرف به ساحلی ناهموار در حال پرواز بود. چند مرغ دریایی بالای صخره‌ها مشغول تمرین پرواز رو به بالا بودند. در افق دوردست شمال نیز چند مرغ دیگر پرواز می‌کردند. دیدگاه‌های نو، اندیشه‌های نو و پرسش‌های نو در سر داشت. چرا تعداد مرغان اینقدر کم است؟ بهشت باید پر از مرغان باشد. و چرا من یک بار اینقدر خسته شدم؟ در بهشت مرغان نباید خسته یا خواب‌آلود باشند؟ این را کجا شنیده بود؟ خاطرات زندگیش روی زمین کم کم از ذهنش محو می‌شد. زمین جایی بود که درس‌های بسیاری در آن آموخته بود. اطمینان داشت، اما جزئیات آن محو و مبهم بود. جزئیاتی درباره جدال بر سر قضا و تبعید شدن. 12 مرغ کنار ساحل به دیدارش آمدند. هیچ کدام سخن نمی گفتند، فقط احساس می کرد در جمعشان پذیرفته شده و اکنون در خانه است. روز بزرگی برای او بود. روزی که سپیده دم آن را دیگر به خاطر نمی آورد. چرخی زد تا در ساحل فرود آید. بالهایش را چنان برهم زد که در فاصله 3 سانتیمتری زمین توقفی کند. آنگاه سبکبالانه روی ماسه ها فرود آمد. مرغان دیگر نیز فرود آمدند، اما هیچ یک، حتی یک پرشان را هم برهم نزدند. با بالهای گسترده بر باد شناور بودند. آنگاه قوس پرهایشان را تغییر دادند تا در همان فاصله‌ای که پاهایشان زمین را لمس کرده بود ایستادند. مهار زیبایی بود، اما جاناتان خسته تر از آن بود که بخواهد امتحانش کند. همانطور که در ساحل ایستاده بود، همچنان بدون هیچ کلامی به خواب رفت. در روزهایی که سپری میشد، جاناتان دریافت در اینجا نیز به همان اندازه زندگی پیشینش چیزهایی در مورد پرواز برای آموختن وجود دارد. با این تفاوت که مرغانی وجود داشتند که با او هم فکر بودند. برای هر یک از آنان مهمترین چیز در زندگی رسیدن و لمس کمال مطلوب بود که بیشتر از هر چیز عاشق آن بودند و این کمال مطلوب همانا پرواز بود. مرغان شگفت‌انگیزی بودند، همه‌شان هر روز ساعتها در پی هم پرواز را تمرین می‌کردند و حرکات هوایی پیشرفته را می‌آزمودند. جاناتان برای مدتی طولانی دنیایی را که از آن آمده بود از یاد برد. جایی که در آن مرغان چشمان خود را کاملا به روی شعف پرواز بسته بودند و از بالهایشان تنها برای یافتن غذا و جدال بر سر آن استفاده می کردند. اما گاه تنها برای لحظه آن را به خاطر می آورد. سحرگاه یک روز که با مربی خود بود، هنگامی که پس از یک جلسه تمرین دور زدن با بالهای بسته کنار ساحل آرمیده بودند، یادش آمد. اکنون که با شیوه ارتباطی ساده تلپاتی آشنا شده بود، شیوهی که مرغان به جای جیغ و داد به کار می بردند، در سکوت پرسید: سالیوان، بقیه کجا هستند؟
چرا مرغان بیشتری اینجا نیستند؟ چرا جایی که من از آن آمده ام؟ سالیوان سری جنبان پاسخ داد: نه آن مرغان و نه هزاران هزار مرغی که من میشناسم. تنها پاسخی که میابم جاناتان این است که واقعاً از میان 1,000,000 پرنده تنها یکی مثل تو پیدا میشود. بیشتر ما از این هم کندتر راه را پیمودیم. از یک جهان به جهانی دیگر شبیه آن رفتیم و از یاد بردیم از کجا آمده ایم و اهمیتی هم ندادیم چه جهانی را در پیش داریم و برای لحظه‌ای زیستیم. می توانی تصور کنی پیش از آن که برای نخستین بار به این اندیشه برسیم که جز زیستن، خوردن، جنگیدن و یا قدرت یافتن هدفی والاتر نیز وجود دارد؟ چند زندگی را پشت سر گذاشته ایم؟ 1000 زندگی؟ 10,000 زندگی؟ و آنگاه 100 سال دیگر تا بفهمیم چیزی به مفهوم کمال وجود دارد و باز هم 100 زندگی دیگر تا به این برسیم که هدف از زندگی یافتن آن کمال و متجلی کردن آن است. همان قانون اکنون نیز بر ما حاکم است. بدیهی است جهان بعدی را بر اساس آنچه در این جهان می‌آموزیم انتخاب می‌کنیم. اگر چیزی نیاموزیم جهان بعدی نیز مانند همین جهان خواهد بود، با همان محدودیت‌ها و بارهای سنگینی که باید از عهده‌شان برآییم. آنگاه بالهایش را گشود و چرخی زد تا با باد رو در رو شود و ادامه داد: اما جان، تو یک بار آنقدر درس آموختی که نیاز نداشتی هزاران بار زندگی کنی تا به این مرحله برسی. در یک آن هر دو دوباره در پرواز بودند و تمرین می‌کردند. در جا غلتیدن دشوار بود، چون جاناتان باید در نیمه راه وارونه شدن به بازگشت به سوی بالا میاندیشید. قوس بالش را معکوس میکرد و دقیقاً هماهنگ با مربیش. بیا دوباره امتحان کنیم. سالیوان بارها و بارها تکرار کرد: بیا دوباره امتحان کنیم. و سرانجام گفت: خوب است. آنگاه شروع به چرخش رو به بیرون کردند. غروب یک روز مرغان که پرواز شبانه نداشتند روی ماسه‌ها دور هم گرد آمده و به تأمل اندیشه سرگرم بودند. جاناتان تمام شهامتش را جمع کرد و به سمت مرغ فرزانه رفت که گفته میشد به زودی به ورای این جهان خواهد رفت. کمی دستپاچه گفت: چیانگ؟ مرغ دریایی کهنسال با مهربانی به او نگریست و گفت: بله پسرم. گذر عمر به جای آنکه موجب فرتوت شدن مرغ فرزانه شود بر هیبتش افزوده بود. او می توانست فراتر از همه مرغان پرواز کند و مهارت‌هایی کسب کرده بود که دیگر مرغان اندک اندک در حال آموختنشان بودند. چیانگ، این جهان اصلا بهشت نیست، مگر نه؟ مرغ فرزانه زیر نور ماه لبخند زد و گفت: باز هم در حال آموختن چیزهای تازه جاناتان؟ خب از این پس چه خواهد شد؟ به کجا می رویم؟ آیا جایی به نام بهشت وجود دارد؟ مرغ فرزانه پاسخ داد: نه جاناتان، چنین جایی وجود ندارد. بهشت مکان نیست، زمان هم نیست. بهشت رسیدن به کمال است. لحظه خاموش ماند و بعد ادامه داد: تو پرنده بسیار تیز پروازی هستی، مگر نه؟ جاناتان یکه خورد، اما از اینکه مرغ فرزانه به اون توجه کرده بود احساس غرور کرد. من از سرعت لذت میبرم. مرغ فرزانه گفت: جاناتان، درست در لحظه‌ای که به سرعت کامل برسی به بهشت دست یافته ای. و سرعت کامل پرواز با سرعت 1000 کیلومتر یا میلیون‌ها کیلومتر در ساعت نیست، یا حتی پرواز با سرعت نور، زیرا هر عددی محدود است و تکامل حد و مرزی ندارد. پسرم، سرعت کامل یعنی آنجا بودن. چیان یک باره به شکلی غیرمنتظره ناپدید شد و 20 متر آن طرفتر کنار آب ظاهر شد. این کار در یک لحظه رخ داد و بعد دوباره ناپدید شد و در 1 میلیونیوم ثانیه کنار جاناتان قرار گرفت و گفت: تقریباً یک جور تفریح است. جاناتان مبهوت مانده بود و پرسید: چطور این کار را میکنی؟ چه حسی داری؟ تا چه مسافتی میتوانی بروی؟ مرغ فرزانه گفت: میتوانی به هر مکانی و زمانی که اراده کنی بروی. من به هر جا و هر زمانی که بتوانم به آن بیاندیشم رفتم. به سوی دریا نگریست و ادامه داد: عجیب است، مرغانی که کمال را به خاطر سفر حقیر میشمارند به کندینی به جایی نمیرسند، اما آنانی که سفر را به خاطر کمال کنار میگذارند یک باره به همه جا میرسند. به خاطر داشته باش جاناتان، بهشت مکان یا زمان نیست، زیرا مکان و زمان بسیار بی‌معنی است. بهشت. جاناتان مرغ دریایی که برای کشف ناشناخته دیگری به هیجان آمده بود سریع پرسید: می توانی به من هم یاد بدهی اینطور پرواز کنم؟
چیانگ جواب داد اگه دوست داشته باشی البته. میخواهم یاد بگیرم. کی میتوانیم شروع کنیم؟ اگر بخواهی همین حالا. جاناتان گفت میخواهم اینطور پرواز کردن رو یاد بگیرم، هر چه سریعتر. درخشش عجیب در چشمانش بود. ادامه داد به من بگو چه کنم. چیانگ آرام سخن میگفت و با دقت تمام مرغ دریایی جوان را زیر نظر داشت. گفت برای اینکه با سرعت اندیشه به هر کجا که میخواهی پرواز کنی، باید با این آگاهی شروع کنی که همین حالا به آنجا رسیده ای. بنا به گفته چیانگ، شگرد کار این بود که دیگر خود را چون موجودی محبوس در کالبدی محدود با بالهای به وسعت 1 متر نبیند که تنها در چارچوب معینی آزادی عمل دارد. شگرد کار دانستن این بود که ماهیت حقیقی اون چون عددی نانوشته کامل است و هر جا در گستره زمان و مکان موجودیت دارد. جاناتان هر روز قبل از طلوع آفتاب تا پاسی از نیمه شب سخت تمرین میکرد. با وجود تمام تلاش‌هایش حتی نتوانست به اندازه 1 پر از جایش بجنبد. چیانگ بارها و بارها گفت ایمان را فراموش نکن. برای پرواز نیازی به ایمان نداشتی، نیاز داشتی پرواز را درک کنی. این هم همان است. حالا باز تلاش کن. روزی جاناتان در ساحل ایستاده بود و با چشمان بسته در حال تمرکز بود که یکباره منظور چیانگ را فهمید. بله، حقیقت دارد. من کاملم. یک مرغ دریایی نامحدود. از شعف سرشار شد. چیانگ که پیروزی در صدایش موج میزد گفت آفرین، آفرین. جاناتان چشمایش را گشود. او و مرغ فرزانه بر کناره دیگری از دریا ایستاده بودند. درختان تا سطح آب سرخم کرده بودند و 2 خورشید همزمان بر فراز سرشان در گردش بودند. چیانگ گفت سرانجام متوجه شدی؟ اما برای مهار خیش هنوز نیاز به اندکی کار داری. جاناتان مبهوت بود. کجایی؟ چه میکنی؟ مرغ فرزانه کاملا رها از همه تاثیرات پیرامونی پاسخ داد اینطور که پیداست در سیاره دیگریم، سیاره‌ای با آسمانی سبز و 2 خورشید. جاناتان فریادی از شادی کشید و این فریاد اولین صدایی بود که زمان ترک زمین از او شنیده شده بود. شدنی نیست. چیانگ گفت البته که شدنی است جان. اگر بدانی چه میکنی همیشه شدنی خواهد بود. حال برای مهار خودت. وقتی برگشتند هوا تاریک شده بود. سایر مرغان با احترامی عمیق در چشمانشان به جاناتان مینگریستند، چرا که شاهد بودند که او چطور از جایی که دیر زمانی برام میخکوب شده بود ناپدید شد. جاناتان به سختی تبریکات و تهنیت‌های آنان را برای مدتی کمتر از 1 دقیقه تاب آورد و گفت من اینجا تازه واردم، تازه شروع کردم. منم که باید از شما بیاموزم. سالیوان که همان نزدیکی ایستاده بود گفت در شگفتم جاناتان، تو کمتر از تمام مرغ‌های دیگری که در این 10,000 سال دیدم از آموختن چیزهای جدید بیم داری. در سکوت فرو رفت و جاناتان از خجالت بیقرار شد. چیانگ گفت اگر بخواهی می توانیم تمرین در زمان را شروع کنیم تا بتوانی در گذشته و آینده پرواز کنی. آنگاه آماده ای تا دشوارترین، پرقدرتترین و لذت بخشترین مقوله را آغاز کنی. پرواز به سوی اوج و درک مفهوم مهربانی و عشق. 1 ماه گذشت، یا مدتی که به نظر 1 ماه می آمد و جاناتان با سرعتی عجیب فرا می گرفت. همیشه از تجربه‌های معمولی به سرعت درس می گرفت و حالا در مقام شاگرد ویژه مرغ فرزانه درس‌های تازه‌اش را مانند رایانه‌ای از جنس پر به سرعت در خود می پذیرفت. آنگاه روزی رسید که چیانگ ناپدید شد. آرام با همه آنان سخن گفت و تشویقشان کرد که هرگز از آموختن و تمرین و تلاش برای درک هرچه بیشتر سراسر زندگی دست بر ندارند. سپس همان گونه که سخن می گفت پرهایش تابناک و تابناکتر شد و سرانجام چنان درخشیدن گرفت که هیچ مرغی را یارای نگریستن نماند. گفت جاناتان، و این آخرین کلمات او بود، همواره با عشق عمل کن. همواره با عشق عمل کن. زمانی که دوباره توان نگریستن یافتند، چیانگ رفته بود.